جونه سب کن مامان دارم کیک تا آماده میکنم. جونه جونه چی؟ کی گنده است؟ لیلا بابا ایدیا بیدار کن بگو خیلی خوابیدی پاشو دیگه. ایدی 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 تو چقدر قوسی ولیس هزار تا مهمون داریم میوه دسته هنی ولیس ولیدیه ولی با میوه برای بستونی کلی کار داریم ولیس باش کیک دسته هنی ولی من چه درست نگردم درست کردم مهمونمون خیلی ببینم به شهر کن هم بیام جونم نه دوشو که کچر که نه الان سرام درد دیگه بیگم دوره دوشو میلی چشم هیچی کار بمادش چه کاری اگر بخواست بگو ایدی هم بشو نگو ایدی بره بگو خب نمیگی چه خواهیگان ایدی اگر بخواست بدونی خب ایدی هم بشینه با ایدی خواسته ندون پس من یه اجازه رو بخوام نیام که ها خواست ندونه تو خود زمانی باید بگی یعنی چه خب ما اعتماد کرد من به چه اعتماد خود چیز اصلا به تو ربطی ناش بین خود خوش یه بوله نزن آقا نه بچه بولی الان میایم جایزه هایی که میخوای بدی به دوستات کادوهایی که میخوای بدی به دوستات رو بیاریم بذاریم اینجا خب تا دوستم بیار تا دوستت بیار بیا تا مامان دیانه حق نداره خودم میرمش خب کی حق نداره؟ دیانه دست نداره ببرد لیانا نمیخواد بیاد مامان مگه لیانا میخواد بیاد نمیخواد دست بزنه به این یا دست بزنه بیا مامان خودم میدنه الان خب خب لینا این مال کیه؟ این شانس مال کیه؟ مال لینا این مال کیه؟ دوستت این مال کیه؟ دوستت کدوم اسما دوستات رو بگو؟ ماکان خب دیانه دیگه کی؟ ماکان دیانه به آجی زهرا میدی؟ ها؟ این مجلایه کدوم مال جلایه؟ اینه خب این مامان باش این سردسته مال توه اینم کادو مامان جونته میخواد کادوش گرفت بعد بد بده خب بعد مامانم کادوش الان میاره بهت میده باشه؟ بذار ببینم که داره تماس میگیره این دستا کیشه این بی مالبی باشد میان؟ خب بابا ایدی بیان؟ این داره ده ها؟ چته؟ چه؟ خیلی درسته واسه شما ریس سره همین که حضور داریم که این
میشی؟ چیزی نمیشه باشه؟ چیزی نیست که بخواه ناراحت بود همیشه به فکرش بیده همین که دوستش داری خوشگلیه اینو بگه چونه مامانی؟ بابای یکم باشه بابای یکم ناراحت برده خودش نه یکم ناراحت میگه امروز من کادو برای دخترم نمیتونم بخرم ولی یه بار دیگه براس کادو میخره بهش بگو به بابا بگو بابا تو برام تولد گرفتی بگو دیگه نیازی ندارم به کادو نه کنسول کنم همشو میریزی آره همشو ریختی نه باید الان بیرون بیام خبرش سرم خیلی درد کنه حالا باید خفه ما ایتل نشانستم بابرم ببین نکن چطور خویی با به این روز خوب امروز دوبارم 3 سالشه و من اصلا دوست ندارم قیافت اینطوری بود سرم درد کنه برای هر چه خبره گی جان بریم همون دخترمو تمیز کنم شیفون شمش کی من گفتم از خوش بپرس مایدتی براتور تیدی بایدی خود بیامش بلند شد یه بار دیگه خب بذار اینجا پهنش کنم برو بیا پیشش خوید بخواب خب دیگه پاشه نه دیگه کار دارم اما مهمونمون میاد تو برو پاشو تو بهت بگم برو گوشی منو بیار داره زنگ میخوام ببینم کی یه موقع لیلایه بله لیلا الو چته لیلا چته زنگ میزنی سر گوشی یعنی واقعا دوست روزیتم با دست آرامش داشته بود تکلیف تو با همون نیستک با ایدیه برای ایدی نه هر جا دیگه اینش با ایدی هم همون یه روز رو ببین مرخصی الان دیگه نیستک بله مطمئنم باشه و کو دلم رو زنگ سر گوشی ما یا تولد تو من خراب کنه چه ماما چه الحمدلله چرا برازت چه کنم؟ کاشونه با اونو بگیرمشونه؟ خیلی زنگ یه دیو زبگر باید صحبت کنن کیه مادر باز نکن کیه؟
کی بی؟ دیدی چی بگم؟ ها ده داخل اگه داخل ایدی کورن ایدی ایری نیستک نرو داخل لنا ایدی کورن دلم نیم خبره داخل چه خبری رو؟ با تا هیچ ربطی نداره چه خبره چه خبری رو؟ ایدی کورن ایدی نه ایدی چند نه. تا هستیش جب شروعی؟ نه نه پچه ایدی ایری نیست همون روز برو بشکم همون روز بردش ها. کن پیداش کن نه نه ایدی ایدی. ایری نیست برو سرا ایدی وای یعنی چه؟ یعنی چه میره که من خواهیم میکنی؟ ایدی یعنی چه نیست کورنه؟ رفت فاطمه دلتم سیاه زنی نیست نه میرم چه اشکی؟ ایگو میره نیستک فاطمه چه خبره اینه چه نه؟ بچه چه ایری چنه ها تولد دور که اگه ببین تا پیما میمونی بیا برو سرا میمونه بریز میکنم بری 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 نه بری برو سرا نه بریز نه لبخند نزن لبخندت سن مغزمه بیا برو سرا لیلا ماما دوست داری تولد لنا بمونیم؟ آره؟ تولد لنا بمونیم؟ باش اینجا بشین دخترم خواب بری برو خود سرا بری برو سرا مارمون نخوام تو ایرو سی چه خزر مارمون کنی مطمئنم امشا ایدی بیا ایدی نیا بری برو سرا مطمئنم بیا نیا مطمئنم بیا زنگزم سرده رو بگم میرم امروز یعنی چی؟ اخه تولد دور تا خراب کردی سکو اصلا میدونم هیچ کاری هم باتون آرم هیچ کاری باتون آرم شاید دیده پس نام خشد بیا ولی سمونامو بزن سرا شام تازه خیال راحت ما امشا آخرین شوی که دارم زندگی کنم اه به خودم خیلی چی کنی؟ صابونه که هم سرا بابا سیگل مو با وسیله تو بابا براش سیگل بسوش میکرده؟ نگم براش بسوش اکی بسن یه دروی گوی ایگا توجه کنم برای دروغشون واقعا باور کنه یا اومه میره نشستن درومه یا فیلم ببین یا وسیله مونه نه موی بردارم میخوام عروسی کنم که نه وسیله بسونم خب باش ما پیچون ایدم وسیله لبرد ایشالله بتایی پیچونه ببین همون زن به ایدی تکلیف همه مشخص کنم آفرین ایدی هم میرونه ایدی ایری نیست گم زنگش بزنم دونا هم میرونه دونا هم میرونه خیلی چرت پرت ایدی آخه کیه که حرفت کنه باور کنه نه حرفت کنه باور کنه یعنی اگر این بشه ما کمام نبی این قای زمه تا بیاورد باید ایدی کورینی ایدی این لیلا دوباره بیر که همه ما یعنی چه؟ ایدی ما این چشگان لینا داره باز کرد عکسیش عادی یا مکمپه مکمپه خیلی داره خوش بیاره حالش سرم خوبی حالا یا ایچینه بزنت تا بمیری ها حالا ایدی همین ایدی همین ایدی یعنی اگر فقط ترس و یه ناشناسی بچن این دونستان چه بلایی سر بعد بکنم سوری داری با ایدی زندگی بله. کنی یعنی فقط این زن سر اصاب مونه یعنی من روزی هم که خواهم این خوش بود تقصی ایدی ترکیبش مشخص میکنه راست تقصیر واقعا ایده یعنی چه تکلیف بیا منو مشخص کنی یا لیلا نه هر کار خواب کنه بکنه بیا بیا بخوری طوره الان میخوام با بچه هم خوش بود یعنی لینا چه داره باز که مرزا یه زنگزان سرده هم برنش فاطمه مدرکی هم نوری خیلی بگید مثلا فاطمه هی فکر خیال الکیسی خود نکن زنگ زنی پلیس که چو ما برم کلانتری برم زندان اونم برم اور زندان به ترتر چه اسو یادم گوی داخل پارک خواستی منن خواه گوی من رسید ها پارک ها خواه تیپ این حرف نیست تیپ به نظرم بی خانمان خنیسم خواه گوی من هونه پارک بوم هست گوی من پارک فاطمه نخواستم هونه بوم هست خب ولی نیتونم برم همش برم هونه بوم همین دور پیای فلانی نه هی برام میدم ایفنان ایدن از دفترشی کنن بسه خب من برم بیافتم سرشون یواردان از شکست و شر جاته هونه یکی اضافه هم بکنه سرشون آفرین نه ایرو الان سربار منی اضافه سربار من منی. نه ایرو بخیر حساب کنید تو سربار منی
ایدی اول میره میبی بعد میره تو نه؟ یا الان ایدی نزدی و بغل خمره بکنی از سرا فاطمه یه چیزی سید ایگم نیخوام هی بخندی او تو کنی ای تو کنی سرسری بگیری همه چی تا حامله ای درست خب ما هم حامله چه؟ حامله دروغ 13 دونست میخنده دروغ 13 کسی دونست که گفت میخنده ما رحم مدر آوردن ما اصلا دنیا حامله سکو سکو، بین اینو این باش. همه بدبختی فاطمه تنها خبری که خوشحالم که همینه اگه دنبال طلاقمون فقط به همین دلیله بله ما. تشویق الله اکبر خاطی دونی نه الله اکبر خاطی دونی نه آدمی بیام که بگم طلاق خواهم به نظر نه است نه الان نه میگم طلاق نه خواهم نه نه عزیزم نه به نظر است الان میگم طلاق خواهم اصلا مزخرفات تا گوش نیم فاطمه مزخرفات تا گوش نیم سایکو سی مهم نی بخوای گوش بدی یا گوش ندی خب همونطور که ترس ثابت کنی من ترام ثابت کنم نه ولی فقط به یه گوش بده فقط به یه گوش بده ماما اینو ببن ایدی اوقات آدم پاک و صاف صادق نیست که تو فکری کنی باش ایدی چند سال میزنش با 5 سال داره گول میزنه که تو رحم نیاری این قرصل دکتر داده شو یک شباب خیلی یاشون اگر وش بگذره بدن تمام عفونتی کنه اینی خب خیلی خردیم و حالی نیو ای خردم تا مهمونه شایادم رو قرصل با خون بیارم خب هی با خون میگم امروز رم میرم استونمشون امروز رم میرم استونمشون فردا رم استونمشون هر روز خدی من همین هونه مکافات بی 10 روزش میری بیام چند روز من زندان بیام یادت چند روز من زندان بیام بعد جریان زندان بعد اینکه ماما سرا بعد اینکه دیگه حامله‌ای دی من چقدر همه چیز رو راست واسم سید گم درو هم داخلش همه چیز نسید گم سکو ایدی همیشه مراقب خب بجز روزلی قرص دامش بجز روزلی قرص دامش ما الان فهمیم حامله هم سی بچه حاضرم دنیا بگم کسی که فکر که دنیاش تموم گو بیسیش حاضر بی همه کار بکنه خب بزنم از زندگی برو سمنی آقا حامله طلاق میخوام و ما چه برو با خوش صحبت برو با خوش صحبت طلاق میخوام من دیگه حامله برو با خوش صحبت با خوش صحبت کنم من خوش چی و خوش دارم من خوش اصلا عقل داره شعور داره ما چه فقط تقصیر منه من دیگه اون میرته من خب میرد نیستم بچه خب من نیست من میرد ولی بچه میخوام تو هم هونی چه ربطی هویه داره یه بچه مال منو مزرفش کنم ایدونم شده اینش کنم یه بچه هم مال کنه هر جور که البته بچه ای بود من بدون میره میتونم زرفش کنم ولی تو راحت بدون میره ایدونم زرفش کنم قطع طلاق ها؟ تو طلاق دوست ندارم طلاق بستم دوست ندارم مورد طلاق و اینا خرده مورد دومی منظور تو بله البته مامان نکن تو خاله یک دم منتظرته تو به ایدی طلاق بستونی او بنده خدا حاضر همه جورت نبستونه ولی ما حاضر نیست تا حاضر نیست ولی حاضر با ایدی معتاد با این همه مشکلات دور ایدی ده معتاد نیست ایدی دم معتاد نیست لیلا و این تو روز سر حرف نزن سی خود دوباره هم و این تو روز سر الان ایناره ایدی هم تو روز سر بس زیاد حرف میزنی خواهی ما الان ایدی که سر رو فهمی حرف بزن ایدی میتونه منو بکنه مثلا حالا ای فهمیش باش نیده دستور از بالا صادر و ها نه حالا ای فهمی ایدی میتره شده با ما چیزان میاد تو بگم طلاق بخوام آقا هم راحت بگم و ما شما میگی برو به ایدی خوش بگو طلاقت به سوشه خودم نمیدیش طلاق سوشه درخواست طلاق نی درخواست طلاق به درخواست طلاق بگم 6 ماه طول میکشه موید سیسه دارم ایدی ببین سرم بریم چقدر پر روی تو بریم وای بیدم ایدی. خوبی سلاش رو من بریم ایدی حرف نزن بریم سرم دست من نزن بریم سرم ایدی سر کنید بینیده چه؟ ایدی ما حامله یا بریم سر اصابه حرف ایدی نزن سر کن سرش سر کنم فهمیدی چه؟ بوش در سرش ایگو نهار حامله میگم یا منظوم داری ترشه بوش سرا ایگو اصلا حامله یا زندم جامله و مچه من نگوی رایمش رو آورده الان یا چه جهنم من گفتم با آنم دری طرفی گون یه رو باید من کنه گون خواهی خورسان چیده دیم
سالی سارا 5 سال تمام داشتیم نگوریزی الان سگو الان ترام بعد حساب پس بگیرم اینونی هر جای دنیا الان ترام بعد شکایت کنم تا حتی من تناب هم اون داری عمل نمیشه گو خیلی زابه نکن برا دنبال شکار آشقال همیشه شما سنه نسید جانی بگیر گو خیلی خورسا چی بگیم دونی چه حوالت داشتی؟ جهنم چی داشته خوصی نکنه برا سارا برا سارا لناسا همین دیگه رو باید من کن برا سارا همین دیگه من بینی که اون 5 سال دارم باید رو باز زندگی کنم و غیر عمر خوابت زندگی کنم برا سارا یه اینا نکوه بس داره باید اصولش زندگی نارا کنی. برا سارا خفا بگی برسان. خفا بگو برسان. سگو من نیازم با تو زندگی کنم مطمئن برای اون بود دادگاه یک باز ثانیه چیکار؟ که هم نیازم با تو زندگی برای کنم هر یک کاری ثانیه کنی. سگو سری اتفاق نهایت سلام اینه کنم که بالا به زندان سلام خواستم. کنم برسان. بالا. برسان. نهایتش یک ثانیه که با تو زندگی کنم من اگه بخوام درخواست طلاق بدم 6 ماه طول میکشه ولی تو درخواست طلاق بدی شاید یه هفته یه ماه طول میکشه من زندگی من چی خوام هزار به سال شرط دیگه. راحتمون هیچی من هم هزار من سال میخوام دیگه نامه درخواست همیدم میدم. برم. نامه همیدم که هیچی بد میخوام من نامه. فقط طلاق سگو هیچ وقت با آن دری و بی ارزه و بی شخصیتی مثل زندگی نکنم آدمی که با بدرش رو باید زندگی کنم خرج شده بس کنی لیلا بس کن سلام کن بی ارزه گوش به الان امشب تولد دوامه به هیچ عنوان نمیخوام تولد دوام خرابه بود نه نه سب تولد دوباره برو سر یعنی صبحی من باشه برو سر الان برو سر. فهمید برو سر برا. برا. فاطمه ایران خود دونی سگو یه ثانیه با این آقا زندگی میکنم خب یا منتظر. خفا و صلاح نشه کن حتی دوست نیام و رگ ریشت ده ببینم دوباره گیوت هم که برداری ته خود زفت کنیم من پیک یاموف دارم هی بیارم به بچه گیوت بخره واسه رگ تبو واسه صوم لسته بدرم هیچ وقت میبرم دوباره با خود باید میبرمش دستی آبو. میبرمش بچه گیوی آقای خود دیانه زفت با خوش بوده من پیدی دارم نه همچی من گوی برم ایران بچه گیوش بچه گیوته من میادم بچه هم گیوته. رامون کم نه زفتش گرد زامرم میگم و مثل رفت داره خلافه لیلا یه بچه تا گوه خلافه. واقعا هم بچه تو بلی رو بره اگر با این کار ایدی درست بله دیدش که بلا عقلی پیتنه بکنه در ازای طلاقم دور میبره برا و جونم واسه دونم جای بدی هم نیست برا واقعا رم برا زهنده باید دانسی باید تحمل کنم هر دقیقه بابو دیدم ایدی لیلا راست کامله نزد ریزن هر راست بگو تخنی خبرم مامانت رفت عزیزم بیا یه نورده بابو نبوشی رفت خونتون فاطمه اگر صرفا هیچی بد میگم ایدی فقط به خاطر تولد دورمه انده 1 ساعت همه باید به وسایی الان هم بذار سر تا زمانی که تولد ایران ببینمت بریز برو بذار سر بری تا زمانی که تولد بچم رو نکنه ببینم بودو فقط صرفا چون تولد گرفتی بچم بیا ماما بیا عزیزم بابو نبوشی برو سرم تو کار با هیچ که ناشد جونم زنگ بزنم به مامانت؟ آره؟ زنگ بزنم مامانت بیاد ببرده؟ ها؟ میدونی مامانی گذاشتت اینجا تولد لنا رو بگیری بعد بیاد ببرده خوبی؟ سلام سلام مامان سلام. بفرمایید یالا بیا یالا زحمت کشیم خیلی خوش اومد. بفرمایید تولد مبارک جناب جون. ممنون شو جای دوا منانی چوبی لیلا و همیرو دیانا لنای گفتون زفتش فیلم موثر
لنان زم این لنان زم ناش نمیره اصلا از همون اولش خوشم برش میومد چقدر دلم به ایزی دومه مهم شیفون لنان کم برش لنان داره خدا که نه دست داره آره ویدیوی هم خود نیسته پگیانا نمیزنی و نه؟ باشا فیلیم؟ آفرین دخترین دینا نه زنده داره یه هم داده یه هم داری حالا اون رو خدید شما چه دیده لیوان هزار تا حرف بیا اینجا اولش چقدر گیر به خیلی گیر به سرش بعد بیا ها اومد صحبت که میکن با هم نه راست مثلا همینجا ببینیم کی اومده خب مامانی به دوستات سلام کن بگو خیلی خوش اومدی باشه سلام بیا سلام خوشگل سلام خوبی؟ بر داخل سلام خوبی سلام بر داخل عزیزم خوبی؟ بر داخل لینا بیا باشه خانم فوتبالی نگو خیلی خوش اومد خوشحالم که این تو می قربونت برم بخیال نه قربونه بفرمایید دست در نکنی بفرمایید ممنون مرسی میشه جان بفرمایید خانم ایدی خوری؟ ایدی ای اضافه بفرمایید لیلا میاد دیانا خاله برو بشین سر صندلی قربونت برم آره باش ماما بذار یکم آجی بشینه مامانش اینجا نیست گناه داره گریه کرده اصلا تعجب که لیلا رنگ گوشنه بود قربونت برم جانی گرش یای استانش ها؟ یای بهره سلانی آنی ماما برس تولد بخونیم براش یعنی چه تیره چی کنی؟ چرا که بیایلو؟ چی هایی بیایلو؟ آنو دوباره از دوباره میرسید چه؟ ما باش کردیش مشکلی ندارم. اون چیزی که ریدی نیست ای یعنی میرنه. تو خوبی از این طرف خوبی نه. ایدی با چه دیام با ساجده اون اصلا من باش خلاص با قیافه. چی خیره؟ دلم سی دوارم تنگه. من دوارم میبرم. بعد باش دکو. من تولد دوارم. مو کادو من تولد دواره. سی نیستم. سی دوار تام. دوار من نمیتونم واسه جشن تولد بردارم بگم. من دوار میبرم. گوش به هیچ کس کار گوش به اگر امیر نشستی تولد که تمام که دست دور تگیری به یه زنی سر چشم. به این سکون مو اخوام یه تولد قشنگی سی دورم بگیرم دلم میخواد من تو میخوام تولد گوش بده چکار کنم؟ ما دارم گوش زده کنم که حواست دوست ندارم تولد دورم خراب بود در چه؟ دلم میخواد متوجه یا بویی؟ نه.
متوجه نیوبی اگه متوجه نیوبی همه را زنگ فاصله موات گفتم میخوام تولد دورت خراب کنم من دور میبرم دور میتونم مثلا تولد دورت برم فقط به خاطر لیانا تیدونی اوسی که می در زیر لیانا چقدر گیر بس بله ایدونم چون دورم اما وابسته خب سی چه بلش کردن تا حالا هیچ بویی نیاش سی چه هیچ بلش کم کردن نترستیش بویی کنه سی چه بلش کردن سی بلش کردم بیرم او عقلیان سرش میاد بس بگه هم کمون موی نخو باور میخوام به شر ایدی راحت مثلا میخوام ثابت اصلا کنم مهم نیست سکو یه امیدی هم زنده مهم نیست مثلا کار بکنم مهم نیست اصلا من میگم اگر که ما الان فاطمه سیسی یه سر حرف گوش به گوش به مهم نیستیم یک دو فقط تنها چیزی که سیمون مهمه اینه که شد تولد دوران خراب نمو یه خاطره خوب این ذهنش بمونه میرم خراب بود خب میخوام یه دو نه داخل تا خامسید بگم نه داخل اینم سری یه قوم عزیز اگم به خاطر دورشن که اون نیکار دورشن جشن تولد بردار بره یعنی هیچی نگیم اصلا دوست ندارم تولد دوران خراب بکنم حالا ایدونم سر مغز ولی بهتر محل ننیم تو اشکال نداره؟ نه خاطر اجازه صادر کرده؟ اگر فکر به این جریان هیچی من دلم برات تنگ شد لباس کیه پوشیدی؟ لباس کیه پوشیدی؟ قربونت بشم الهی شبتون مبارک بفرم یا الله سلام علیکم سلام حسن تیارا فقط تیارا باید چه خبر؟ خوبی خوشی تیارا بیا بغلش برو چه خبر؟ خوبی ما؟ سلام خیلی خوش اومدید زحمت کشید مرسی
اینجا بشینی تا یک شنبه بی تولد مبارک. چرا تولد برو اینجا بشینی؟ اینجا بشینی. نه خوبه. بیا خوبه بذار لنا جلو ماما بذار لنا جلوتر باشه تولد لناه آره لنا جلوتر باشه کیک میاریم جلوتر فاتی کیک بر جلو باشه چشم صبر کنید. آرزو دست کیک Muchas gracias.
وایسا یکم لنا اول بخوره یکم یکم تیارا بخوره خب حالا یکم لیانا بخوره یکم متی یکم هم متی بخوره دست بزنی لینا هر کی بلده قسمش کنه بیا بره وایسا ماما وایسا مامانی اینو بده به یکی از دوستات هر کدوم که دوست داره تیارا بگیر خاله اینم بده به متی لیانا بودو بیا لیانا بودو بیا بودو کادو تا بگیر به بچه داری؟ بودو بگیر اینم بده به برکان اینم برای لناه حالا ما وایسا اول اینا دوستاتو باز کنیم بعد مال تو رو باز کنیم بیا تا باز کنم برام ببینیم چطوریه دوستان این مال لیاناه ببینیم چی توشه چسب توشه ماما یه چاقوی بیا یه زنجیر توشه یه زنجیر دست بزنیم براش بیا بیا برای دست کنیم بیا مردی باز کن یه سیبیل توشه یه دماغ توشه بیا عزیزم مال تیارا رو باز کنیم ببینیم چی توشه ماما صبر کن ببین چه گوشواره‌های خوشگلی ببین چی اینم بیا ماما اینم ببر اینم مال تو لیلا بچه بزنه حالا ببینیم مال لنا چی توشه وای ببینید مال لنا چی توشه وای از اینا توش بود مبارکت مامانی بیا اینم شانسیه تو مال مرخانم باز کنیم بیا مال مرکان باز کنیم ببینید چی توشه باشه این مال اون مال مرکان مال ماما صادق ماما صادق ببینیم تا ببینیم دوستان ماریزمه یه فرفره توشه اینم نمیدونم چیه یه میز می توشه دوزه ببینیم مال لنا چی توشه یه تراش توشه یه دونه زنجیر توشه بیاین کادوهاتون رو باز کنیم همه فاطمه ممنون فاطمه
Sen